قدیر یعنی سعادت دنیا و آخرت، غیر قدیر یعنی شقاوت دنیا و آخرت که سر جای خودش میام سر همین دنیا، این دنیای فانیه. سعادت دنیا در سایه قدیره و شقاوت دنیا در کنار زدن قدیره. حالا عن عمدن باشه این کنار زدن، یا عن غیر عمد، عن تقصیرن باشه یا عن قصور. یه جمله دارن امیرالمؤمنین صلوات الله علیه راجع به یک حاکم اسلامی به عنوان حاکم اسلامی صحیح، یک حاکم درست، یک حاکم عادل از نظر اسلام. اینجوری میفرمان من غذا بخورم سیر بشم، شاید در اواخر کشور من گرسنه باش، شاید در اواخر کشور من اون جاهای دوردست از پایتخت شاید کسی باشه که امید نداره یه دونه نون درسته گیرش بیاد. لعل بالحجاز او الیمامه، شاید. کسی نگفته یا علی ابن ابی طالب؟ چرا گفتید شاید؟ نه، یقینی بود. یعنی حضرت امیر صلوات الله علیه از نظر سعادت اقتصادی یک جوری بوده عمل کردشون که مسلم نبوده تو اطراف کشورشون یه دونه گرسنه پیدا بشه. تو تاریخ امیرالمؤمنین بگردید، هر چی که نقل میشه دشمنایی که زیر ذره‌بین گذاشتن، حتی خوش اخلاقی امیرالمؤمنین رو عیب مطرح کردن. ببینید از نظر اقتصاد خود امیرالمؤمنین به عنوان یک حاکم اسلامی چجور زندگی میکردن، مردم در تحت حکومت امیرالمؤمنین علیه السلام چجور زندگی میکرد. ببینید از این جهت اشکال پیدا میکنید بر امیرالمؤمنین. حتی اون دشمنایی که عمرشون را گذاشتن، صرف کردن، 10 سال از عمرشون گشتن که یه اشکالی پیدا کنن بر امیرالمؤمنین، اینو من ندیدم مطرح کنن. الان در مرفه ترین کشورهای دنیا، در پولدارترین کشورهای دنیا، در کوچکترین کشورهای دنیا که خیلی هم جمعیتش نیست، میشه گفت تو اینجا گرسنه نیست؟ میشه گفت شاید گرسنه باشد؟ وقت اون کشوری که 50 تا از کشورهای امروز اون روز تحت حکومت امیرالمؤمنین که یکی از اون 50 کشور ایران است و یکیش سوریه است و یکیش حجاز است و یکیش عراق است و یکیش ترکیه است و اینا. این یکی از مثالهای متعدد و زیاده.